همراهان همیشگی آیرفیکس پلاس سلام. چند وقت پیش یه ویدیو براتون منتشر کردم که راجع به ژورنال نویسی مفصل توش صحبت کردیم. خیلی از دوستان مخصوصا دوستان اسکالپرمون پیام دادن که ما نمیتونیم ژورنال نویسی رو انجام بدیم و برامون سخته، خیلی برامون زمان بره. خب برای اینکه بخواید این موضوع رو حل بکنید دوستان، یک نرم افزار رو میخوام بهتون معرفی بکنم که بسیار براتون کاربردیه و تریداتون رو با جزئیات بالا میتونید توش ثبت بکنید. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. خب دوستان، این فضای نرم افزار نوشن هستش. نرم افزار نوشن یکی از نرم افزارهای کاربردی که ما بسیار راحت میتونیم توش ژورنال نویسی رو انجام بدیم. به چه شکل؟ اولا که شما باید توی گوشی و سیستمتون با یک اکانت این نرم افزار رو بالا بیارید. دفعه اولی که ازش استفاده میکنید احتمالاً احتیاج به در واقع تغییر آی پی تون هستش و فیلتر شکن احتیاج دارید، ولی دفعه بعد دیگه احتیاجی ندارید بهش. الان من فیلتر شکنی روشن ندارم دوستان. خب برای که بخوایم یک صفحه جدید و یک ژورنال جدید ایجاد بکنیم، در قسمت نیو پیج تمپلیت رو انتخاب میکنیم و میایم تو دو لیست رو انتخاب میکنیم. get template رو میزنیم و یک همچین چیزی برامون باز میشه. این ستون ها رو میتونید حالا مدیریتش بکنید. به عنوان مثال من اولین ستون رو احتیاج دارم، دومین ستون رو هم میخوام، سومین ستون رو نمیخوام. این سومین ستون رو یک کلیک راست روش میکنم و هایدش میکنم، به این صورت پاک میشه. اما این رو میخوام، چهارمیش تاریخ بودش، فقط میخوام اسمش رو تغییر بدم. اینجا میام اسمش رو میذارم تاریخ. خیلی شفاف باشه دوستان. اولی و تاریخ میذاریم. این تیکه هم باشه دوستان. چرا؟ چون من اون پوزیشنی که میخوام وارد بشم رو در واقع اینجا اضافه میکنم به این صورت، به نیو. خب بعد چیکار میکنم؟ هر وقت به نتیجه رسید تیکش رو میزنم. این کار رو میکنم. میتونید هم انجام ندید، این باید کاملا شخصی سازیش بکنید عزیزان. دومین قسمت که اینجا هستش رو مثلا ما اسمش رو میتونیم بذاریم توضیحات. اسمشو میذاریم توضیحات. خب بعد حالا کم کم ستونهای دیگه میخوایم اضافه بکنیم. هر چیزی که شما برای ژورنال نویسی اضافه میخواید بکنید و دوست دارید اضافه بکنید و اینجا میتونید اضافه بکنید. من چیزی که خودم شخصی استفاده میکنم رو اضافه میکنم. شما دوست دارید میتونید با سلیقه خودتون، اسم منتخب خودتون، هر کاری دوست دارید انجام بدید عزیزان. الان ستون بعدی که بعد از تاریخ من میخوام ازش در واقع استفاده کنم، دلیل ورود به معامله هستش. برام میخوام بدونم آقا چه دارایی و میخوام چه جوری و با چه سیستم معاملاتی بگیرم. مثلا من اگر دو تا سیستم معاملاتی دارم، مثلا از اسمارت مانی استفاده میکنم و فاندامنتالی هم ترید میکنم، میتونم این ستون رو اضافه بکنم. در غیر صورت نیاز نیستش اضافه کنید. این قسمت پلاس رو میزنید دوستان، این صفحه این کنار باز میشه. اینجا رو من یک بار توضیح بدم خدمتتون. اولین تایپی که میبینید تکست هستش. تکست فقط میتونید یک سری تکست بنویسید توش، اگر نیاز هست اینو استفاده کنید. دومی نامبر هست، جاهایی که میخواید عدد وارد بکنید. مثلا میخواید بدونید چند درصد ریسک کردید، چقدر سود کردید، چقدر ضرر کردید، دلاری. سومیش سلکت هست. وقتی ما سلکت رو میزنیم یک سری پیش‌فرض بهش میدیم. مثلا میخوایم بگیم فلان دارایی رو داریم ترید میکنیم، مثلا اونس، نفت، همزمان که با هم یک پوزیشن رو اینجا تو یک سطح نمیخوایم بذاریم که تو دو سطح میذاریم. پس وقتی میخوایم دارایی ها رو بذاریم از سلکت استفاده میکنیم. گزینه بعدی مولتی سلکت هستش عزیزان. مولتی سلکت چیه دوستان؟ مولتی سلکت یعنی چند گزینه رو میتونید انتخاب بکنید. به عنوان مثال من یک پوزیشن رو میخوام وارد بشم، هم استراتژی 3EMA هم به هم در واقع سیگنال داده و هم این سیگنال در جهت فاندامنتال همه. من اونجا دو تا گزینه رو باید وارد کنم، پس احتیاج هست از مولتی سلکت استفاده بکنم برای دلیل ورود به معامله. مولتی سلکت رو میزنیم، اینجا اسمش رو تغییر میدیم، میزنیم دلیل ورود. حالا هر چیزی دوست دارید، این اسم هر جور که دوست دارید دوستان. بازم تکرار میکنم، این کنارش آیکونش رو هم میتونید تغییر بدید. مثلا من این آیکون رو میتونم بیام بذارم، همینم آیکون خوبیه. بیام مثلا هر چیه، مثلا بیام این آیتم رو بذارم براش. خب و میام کم کم اون آپشن ها هم اضافه میکنم. اینجا add an option رو میزنم
و میگم دلیل ورودم چی هست. مثلا یکی از دلیل ورود ها فاندامنتاله، می نویسم فاندامنتال، اینتر میکنم، میاد این پایین همونطور که ملاحظه میفرمایید. مثلا یه دلیل ورود دیگه هم 3EMA هست، ما با سیستم 3EMA خیلی ترید میکنیم. مثلا یکی از دلیلام اسمارت مانی هستش، یا SMA بذاریم که ساده تر باشه. هر چیزی که شما میخواید رو اینجا اضافه میکنید و اینتر رو میزنید. الان برای ما همین سه تا کافیه. وقتی رو انجام بدید اینجا میبینید که توی دلیل ورود اومده. میام اینو میکشم سمت چپ، میذارم به عنوان دومین گزینم. اما سومین گزینه که احتیاج دارم چیه؟ اون دارایی که دارم تریدش میکنم. این پلاس رو میزنم. این بار میخوایم از یک دارایی استفاده کنیم، به جای مولتی سلکت از سلکت استفاده میکنیم. اسمش هم میذاریم کراس دارایی هرچی. خب من اسمشو میذارم دارایی، هرچی دوست دارید دوستان بذارید. اینجا هم مثلا عکسش رو تغییر میدم، میذارم هرچی این مثلا. خب بعد میام اینجا دارایی‌های مختلف که تریدش میکنم رو مینویسم. اصولا هر کدوم از ماها یک سری دارایی بیشتر ترید نمیکنیم. بعضی وقتا هم هستش که مثلا یک دارایی که هیچ وقت تریدش نکردیم و ترید میکنیم. این دیگه بستگی به خودتون داره و سیستم معاملاتیتون. مثلا برای من XAUUSD ببخشید فارسی بود، XAUUSD اینتر WTI یا همون نفت در واقع وست خدمتون عرض کنم که یورو یو اس دی، پوند یو اس دی، یو اس دی کد خدمت عرض کنم که یو اس دی جی پی وای، جی بی پی جی پی وای، هر چیزی که خودتون ترید میکنید. یه آدرز هم میتونید بذارید بچه ها اینجا که همه رو نذارید. خب رنگاش هم دوستان میتونید اینجا تغییر بدید. مثلا بهتر اینه که اونس طلایی باشه، میاد این فلش بغل رو میزنید رنگش رو طلایی میکنید. مثلا نفت WTI میتونه مشکی باشه، یورو یو اس دی میتونه سبز باشه، اینا رو باز دست خودتونه. این میتونه مثلا آبی باشه، هر کم که خودتون دوست داشتید میتونید اینجا انجام بدید. خب سومین ستونمون هم اضافه شد، اینجا دارایی هاست. چهارمین ستونی که من اضافه کردم نوع پوزیشنی که وارد شدن، مثلا بای گرفتم یا سل گرفتم، اینجا میام مجدد اینجا از سلکت استفاده میکنم چون نمیتونیم همزمان هم بای بگیریم هم سل، که سلکت رو میزنیم. اینجا کافیه فقط بنویسید بای مثلا اسلش سل یا اور سل، هر جو که خودتون میدونید. نمادش هم من اینو مثلا میتونم بزنم. خب الان من اشتباها رد کردم و اینجا آپشن رو اضافه نکردم. چی کار میکنم؟ میام رو خودش یه بار کلیک میکنم، ادیت رو میزنم، اینجا باز میشه، اد ان آپشن رو میزنم بای سل. حالا طبق عادت که بای رو معمولا با رنگ سبز نشون میدیم و سل رو قرمز، اینم میتونیم همین کار رو باهاش بکنیم. خب اینجا هم بای و سل اضافه شد. ما این دارایی رو دوستان میتونیم کراس بذاریم، میتونیم نماد بذاریم، هر جور که خودتون دوست داشتید. دلیل ورود هم که نوشیم بای و سل هم اضافه کردیم. چهارمین گزینه‌ای که میخوایم استفاده بکنیم سشن هستش. باید ببینیم که آقا ما کدوم سشن این ترید رو انجام دادیم. میام اینجا هم از سلکت اینجا میتونید استفاده کنید، هم از مولتی سلکت. مثلا شما میتونید بزنید اروپا، یعنی منظورتون اینه که فقط اروپا بوده، نیویورک فقط نیویورک بوده و آسیا هم آسیا. میتونید هم از مولتی سلکت استفاده کنید، مثلا همپوشانی آسیا و در واقع اروپا، یا مثلا همپوشانی اروپا و نیویورک رو میتونید اینجا تو مولتی سلکت اضافه بکنید. ما پیش‌فرض بهتره که از مولتی سلکت استفاده کنید. اسمش هم بذاریم سشن. فارسی میذارم که راحت تر برام خونده بشه. یا مثلا از نماد ساعت میتونیم استفاده بکنیم. خب آپشن همون چیه؟ نیویورک، آسیا، اروپا.
به این صورت اینا رو هم اضافه میکنم. مثلا من دوست دارم نیویورک هم آبی باشه رنگش و آسیا همینی خوبه. خب اینم از سشن. موضوع بعدی که میخوایم به این ستون ها اضافه بکنیم اون تاییدیه‌ای که احتیاج دارید. مثلا یکی از تاییدیه‌هایی که من این مدت بررسی کردم رنگ کندله. من میخوام بدونم رنگ کندل ورودیم همرنگ بوده، خلاف جهت بوده یا دوجی بوده. این رو هم میتونید اضافه کنید. اینا رو با توجه به اون چیزی که دوست دارید میتونید دوستان اضافه بکنید. اما چیز جدیدی که من میخوام حالا اینجا اضافه بکنم اینه که آقا بگم چقدر ریسک کردم تو این معامله، چند درصد ریسک کردم. میام اینجا از نامبر استفاده میکنم. نامبر رو میزنم، اینجا اسمش رو مینویسم ریسک یا میزان ریسک، هرچی. وقتی میزنید ریسک دیگه مشخصه دیگه. ریسک رو انتخاب بکنید. فرمتش رو چون درصدیه دوستان میذارید پرسنت. خب چون درصدیه ریسک رو میذارید پرسنت. اینجا خود به خود وقتی شما بزنید مثلا 1% اضافه میشه دوستان. خب ریسک رو هم اضافه کردیم. حالا مثلا از اینجا برای اینکه بخواد براتون ساده تر باشه میتونید علامت درصد رو کنارش بذارید. اگر من پیداش بکنم نه. خب بیام از این استفاده کنم مثلا. خب میزان ریسکی که انجام دادید و اینجا می نویسید. بعدیش نتیجه معامله است. شما مثلا اینجا هم باز باید از سلکت استفاده بکنید چون نتیجه معامله سه حالت بیشتر این، یا سوده یا ضرره یا سر به سره. همزمان نمیتونید سود و ضرر یا سود و سر به سر باشید. پس ما از سلکت استفاده میکنیم و اسمش هم میذاریم نتیجه. خب میام مثلا از این استفاده میکنه. خب یه نتیجه دیگه هم حالا اینجا باید آپشناش هم اضافه بکنیم، یادم رفت. اینجا میام آپشنا رو اضافه میکنیم چون سلکت هستش سه تا داره برامون: سود، ضرر، یر به یر یا سر به سر هم میتونید اضافه کنید. خب رنگش هم خوبه، ضرر قرمز، سود سبز. این از این نتیجه هم اومده اینجا اضافه شده: سود، ضرر و سر به سر. یکی دیگه از چیزایی که احتیاج دارید برای اینکه همین نتیجه نشون بده براینده. حالا ما اینجا اسمشو میذاریم دیگه برایند. باز از نامبر استفاده میکنیم. خب بچه‌ها سعی کنید از درصد استفاده بکنید. اینو میتونید دو حالت بکنید، هم برآیند درصدی رو ببینید و هم برآیند دلاری رو ببینید. یعنی بگید آقا این پوزیشن چند درصد سود کرد، این پوزیشن چند دلار سود کرد. اینجا ما اسمشو میذاریم برآیند. خب اون یکی تیکر رو اضافه میکنیم. حالا اگر درصدی میخواد اضافه بکنید اینجا از پرسنت استفاده میکنید. اگر دلاری میخواد استفاده کنید از یو اس دلار استفاده میکنید. خب من الان اینجا میخوام از پرسنت استفاده کنم چند درصد سود داشته برای من. اوکی و بریم سراغ ستون بعدی. ببینید چیزی که اینجا الان من احتیاج دارم و میخوام اضافه کنم عکس و لینک اون پوزیشنی هستش که میخوام اینجا بذاری. چون دقیق بخوای نقطه ورودتو بگی، خروجتو بگی، تارگتتو بگی، بدونی چی به چی، یکم سخت میشه براتون. ولی بهتره که از URL اینجا استفاده بکنید. میایم اینجا به این URL رو اضافه میکنیم. همین URL هم بمونه دوستان، نمیخوام تغییرش بدیم، کار خاصی هم نمیخواد بکنیم. باش اینجا میاریمش. توضیحات هم که مشخصه. URL رو چیکار میکنیم دوستان؟ URL لینک عکسی که میخواید روش در واقع اون پوزیشن رو انجام بدید و اینجا ما میخوایم بزنیم. چجوری این کار میکنیم؟ از تو تریدینگ ویو. ببینید این تریدینگ ویو منه. مثلا این پوزیشن رو اینجا گرفتم. خب حالا فرض رو میگیریم که اینجا مثلا وارد نشده. اینو البته عکسش تو ژورنال خود من هستش. اینجا من چیکار میکنم؟ روی این عکس، روی این دوربین تیک اسنپ شات خب میزنم و میام کپی لینک رو اینجا انتخاب میکنم یا از آلت اس استفاده میکنم. من از کپی لینک رو که بزنم این لینک من اینجا کپی شده. میرم این ور تو نوشن اینجا تو قسمت URL پیادهش میکنم.
پیستش که کردم اینجا اضافه میشه. دوستان وقتی من روی این لینک بزنم خود به خود همون عکس برام اینجا باز میشه. ببینید اینجا یه عکس برام باز شد. به همین سادگی میتونم بدونم که آقا نقطه ورودم کجا بوده، چه جوری گرفتم، با توجه به چه سیستمی گرفتم، چند به چند بهم ریسک و ریوارد داده، نتیجهش چی شده. اینا رو میتونید در واقع ازش استفاده بکنید از این عکس. حالا شما میتونید بیاید اینجا یه URL قبل از ورود بذارید، یه URL بعد از اتمام پوزیشن بذارید که خیلی معنی نمیده. بهتره که در نهایت نهاییش رو بذارید. نهاییش رو که بذارید مثل همین عکسی میشه که الان میبینید، مشخص میشه که چی شده و در انتها هم در واقع توضیحاتش هستش. خب حالا با این ستون ها چی کار میکنید دوستان؟ من اینا رو این سطرها رو پاک میکنم، همشون رو. خب همه رو پاک کردم. الان فقط 3 ستون خالی داریم. یک پوزیشن جدید میخوام وارد شم. من اونس رو با سیستمی گرفتم تو سشن اروپا، 1% ریسک کردم. میخوام ببینم چیکار باید بکنم. میام اینجا نیو رو میزنم، تاریخ رو انتخاب میکنم، مثلا امروز 11 فوریه هستش. دلیل ورودم چی بوده؟ روش که کلیک بکنید دوستان باز میشه این تاریخ. خب تاریخ رو انتخاب میکنید. دلیل ورودم چی بوده؟ دلیل ورودم مثلا با اسمارت مانی گرفتم در جهت فاندامنتال. اینو میزنم. دارایی چی بوده؟ رو کدوم دارایی گرفتیم؟ مثلا اونس جهانی طلا. اینجا روش کلیک میکنی، اونس رو انتخاب میکنی. بای گرفتیم یا سل؟ بای گرفتیم. تو کدوم سشن بوده؟ اروپا. ریسک چقدر بوده؟ 1%. اینجا عدد 1 رو باید بزنیم. خب نتیجهش چی؟ مشخص نشده. خب توضیحاتی اگه داره مینویسید، اگر نه صبر میکنید. یه پوزیشن جدید وارد میشم، تاریخ رو انتخاب میکنم، 11 باز. این دفعه با EMA گرفتم، روی نفت سل گرفتم. تو سشن اروپا چقدر ریسک کردم؟ 2%. مثاله ها، نتیجهش هم مشخص است. دوباره نیو 11 فوریه، این بار هم با EMA گرفتم در جهت فاندامنتال. این بار رو یورو USD، یورو USD انتخاب میکنم، بای گرفتم تو سشن نیویورک، 1% هم ریسک کردم، نتیجهش هم مشخص نشد. پوزیشن بعدی 12 با فاندامنتال فقط گرفتم، مثلا JPY گرفتم، سل گرفتم تو سشن آسیا و 1% هم ریسک کردم. مجدد 12 با اسمارت مانی USD JPY رو گرفتم. یا بیاید که تکراری بذاریم، اونس رو گرفتم، بای گرفتم. سشن هم سشن نیویورک بوده، 1% یا 2% هم ریسک کردم. خب حالا اولیه مشخص شد، مثلا این پوزیشن اولی معلوم شد چی شد. آقا این سود شد، اینجا میزنی سود، برآیندش چقدر بود؟ مثلا 1% ریسک کردی، 1/2 اگر باشه مثلا میزنی 2%. خب URLش هم که اینجا مثلا پیست کردیم، همون قبلیه رو من بذارم. خب توضیحاتش هم می‌نویسی. حالا اگه نیاز داشت مثلا اینو بنویسی همه چیز طبق روال، طبق استراتژی، یا هر توضیحی که دوست دارید، هر چند خطی که بخواید اینجا میتونید توضیح پیدا چه پوزیشنی که گرفتید. دومی چی بود؟ دومی من یر به یر خارج شدم، میزنم سر به سر، برایندش 0. خب لینکش هم اینجا دوست دارم میذارم، حالا دوباره همون لینک رو من کپی پیست میکنم. بعد اینجا میام توضیحات مینویسم، میگم به علت مثلا وجود خبر مهم قبل از خبر خارج شدم، ولی اگر خارج نمی شدم سود 2/1 محقق می شد.
خب اینم از این اینتر رو میزنیم. خب بعدی مثلا سود کردم، برایندم بوده 1%. اینجا هم باز لینک، اینجا هم حالا هر توضیحی دوست داشتید می نویسید. دوباره بعدی اینجا ضرر کردم، منفی 1% چون 1% ریسک کرده بودم. باز اینجا هم همینطور این دوتا لینک رو خدمت ها از توضیحات اضافه میکنیم. اینجا هم مثلا سود کردم ولی اینجا مثلا 1% سود کردم. خب باز بقیه رو اینجا ادامه میدیم. حالا دو تا کاری که باید انجام بدیم، پایین کلکولیت باید اضافه کنیم. بچه‌ها من کاری که میکنم دارایی‌ها، روی قسمت دارایی‌ها میام اینا رو یه جمع میزنم روشون. خب یک کنت آل رو میزنم که بهم بگه چند تا پوزیشن رو وارد شده. الان اینجا برای من 5 تا پوزیشن رو وارد شدم، چون اینجا یک گزینه بیشتر ندارید من از این استفاده کردم و میتونید روی اینم بذارید. خب سشن ها برای ما مهم نیست تو چه سشنی و فلانه، اما تو ریسک ما میخوایم مجموع ریسک رو بدونیم، برای همین میایم از جمعشون استفاده میکنیم. خب یا نه من بهتره که بگم خب جمع ریسکمون به دردمون نمیخوره، که بهتره که به جای حساب از اوریج استفاده کنم، میانگین ریسکی که کردم چقدر بوده. من الان وقتی اوریج رو بزنم میگه برای خود من اوریجه، میگه آقا الان تو میانگین 1.4 تو هر پوزیشن ریسک کردی. خب پس اوریج رو انتخاب کنیم، ولی برآیند دیگه نمیتونیم اوریج رو انتخاب کنیم، اینو باید جمعش رو بزنیم. خب اینجا میایم از سام استفاده میکنیم. مجموع سود و ضرری که ما کردیم تا اینجا 3% بوده دوستان. خب پس یکی از کاربرداش این میشه. یه کاربرد دیگه هم که برای ما داره اینه که میتونیم فیلترش کنیم. مثلا میایم این فیلتر رو بزنیم بگیم آقا همه پوزیشن هایی که ما تو سشن اروپا گرفتیم رو به من نشون بده. میایم قسمت سشن رو انتخاب میکنیم، اینجا فیلتر سشن میادش و میام فقط اروپا رو انتخاب میکنم، همه پوزیشنایی که اروپا بوده رو نشون میده. برآیند اینا چقدر بوده؟ ریسکی که کردیم 1.5% میانگین بوده و برندش 2% سود بوده. اینم از این. هر وقت هم بخوایم یک پوزیشن رو بررسی کنید دوستان، فیلتر هم میتونید به این قسمت بیاید و این فیلتر رو پاک بکنید. خب که همشون براتون باز بشه مجدد. بچه وقتی میخواد یک پوزیشن رو ببینید اینجا اوپن رو میزنید و اینجا تمام مشخصات این پوزیشن باز میشه براتون، عکسش چجوری، چقدر ریسک کردید و همه اینا. میتونید اینجا کامنت اضافه کنید دوستان. مثلا میگه آقا همه چیز طبق استراتژی نتیجه گیری بذارید. مثلا برای اینکه ضرر دادیم خب میایم اینجا تو کامنت ها یک نتیجه گیری می نویسیم از این به بعد مثلا خارج نمیشم زودتر. اوکی حالا من اشتباه تایپی داشتم اینو اینجا اضافه میکنیم و از اینجا به بعد دیگه اینو میبینید. بچه هر زمانی برید اینجا این رو باز بکنید این نتیجه شما اینجا باز میشه، توضیحات شما این بالا میاد و هر وقت بخواید میتونید اینا رو ادیت بکنید. اینجوری میتونید هفته به هفته، آخر هر هفته که شدش بشینید همه اینها رو بخونید یک بار و برای خودتون نتیجه گیری کنید. چی کار میکنید در نهایت؟ میایم اینجا یک سطر جدید باز میکنیم دوستان. خب ولی اینجا دارایی رو انتخاب نمی‌کنید که پوزیشن اینجا اضافه نشه. البته خب یه دونه شاید اضافه بشه، بعد دیگه در نهایت بعد اینجا اضافه کم کنید اینو بعدش. بیاد اینجا رو آخرین روزتون بیارید مثلا اینجا. خب اینا رو نزنید، فقط تو توضیحات بیاد یه سری توضیح اضافه بکنید. اینا هم نزنید بچه‌ها چون به هم میریزه این درصد ریسک و سودتون و اینا. خب فقط بیاد یه سری توضیحات اینجا اضافه بکنید که به شما در واقع نتیجه گیری هفته رو بتونید تو این توضیحات ببینید. خب و اسمش هم میتونید تو اینجا تو این دلیل ورود بیاد یه آپشن جدید اینجا اضافه بکنید به اسم نتیجه هفته. خب یا توی دارایی، خب هر جا که دوست داشتید این کار رو انجام بدید و این بهتون این کمک رو میکنه که بتونید نتیجه گیری هفته و ماهتون رو هم به صورت ستون به ستون در واقع داشته باشید. خب حالا که با نرم افزار نوشن تونستیم یه گام خوب و مؤثر برای ثبت در واقع ترید هامون و ژورنال نویسی برداریم، از همین الان خواهش میکنم که این کار رو انجام بدید، چون ژورنال نویسی همونطور که میدونید یکی از مهمترین ارکانیه که یک تریدر باید
انجام بده. اگه این ویدیو براتون جالب بود و براتون موثر بود لطفا لایک بفرمایید. اگه سوالی داشتید دوستان تو همین کامنت ها میتونید بپرسید. ضمن اینکه میتونید توی گروه IRFX و پشتیبانی IRFX هم که لینکش تو همین دیسکریپشن این ویدیو هستش میتونید سوالتون رو مطرح بکنید، خیلی سریع جواب میگیرید. اگر افتخار اینو داریم که برای اولین بار در خدمتتون باشیم و ویدیوهای ما رو میبینید لطفا سابسکرایب بفرمایید و اون زنگوله کنارم بزنید که اگه ویدیو جدیدی داشتیم براتون اطلاع رسانی بشه. متشکرم که همراه من بودید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدارتون.